دوش آبمون مثل اوایل فشار نداره یا پاشش نامنظمی پیدا کرده. بریم با هم دیگه ببینیم چه کارهایی میشه براش انجام داد. سلام، حسن هستم. اسکیل دد رو ملاحظه میفرمایید. پیشتر یه ویدئویی که لینکش رو این بالا ملاحظه میفرمایید در مورد گرفتگی سردوشی درست کرده بودم و خب اون شرایطی رو داشت که سردوشی قابلیت این رو داشت که بتونیم کامل اون رو باز بکنیم، سرویسش کنیم و مجددا ببندیمش. در این ویدئو حالتی رو بررسی میکنیم که شرایطی پیش اومده که یا توانایی باز کردن قسمت سردوشی رو نداریم یا اینکه ساختارش به صورت پرسی هست و اصلا امکان اینکه جدا باشه رو نداره. سردوشی ها به علت سختی آب لوله کشی شهرها که معمولا داخل اون منیزیم یا کلسیم هست یا به علت پوسیدگی لوله های فلزی سطح شهر که باعث میشن زنگ زدگی های آهن‌ها داخل سردوشی ها جمع بشن یا در موارد نادری واشرهای پلاستیکی داخل شیرها پوسیدگی پیدا کردن و ذرات اونها وارد سردوشی ها شدن و به هر دلیلی مجراهای خروجی یا به طور کامل گرفته شده یا بخشی از اونها گرفته شده و منجر به فشار کم یا پاشش نامنظم شدن. خوشبختانه این گرفتگی ها معمولا محلول در سرکه سفید هست. یه پلاستیکی که سردوشی دستیمون داخل اونجا بشه یا اگر سردوشی اصلیمون دچار گرفتگی شده کامل اون داخل پلاستیک جا بشه رو برمیداریم و پلاستیک رو اطراف اون میگیریم، سرکه سفید رو داخل اون میریزیم و با یک چسب بر، چسب معمولی، یه تیکه مفتول، هر چیزی براتون امکان داره، قسمت بالاییش رو فیکس میکنید و اجازه میدید سردوشیتون 10-12 ساعت داخل این محلول باقی بمونه. حباب هایی که از منافذ دارن خارج میشن نشون میدن که گچه ها و رسوبات دارن حل میشن. بعد از اون با یک مسواک همه جای اون رو کاملا تمیز میکنیم. با یه جسم نوک‌تیز مثل سنجاق، خلال دندون، سیخ چوبی سوراخ‌هایی رو که سرکه هنوز نتونسته اون رو به طور کامل باز بکنه باز میکنیم. اگر تا اینجای ویدیو براتون مفید بوده محبت کنید اون رو لایک بفرمایید. اگر سردوشیتون کاملا پلاستیکی هست و روش مثل اینها لاب کروم نقره‌ای یا طلایی نداره و عجله هم داریم، خب میتونیم از جوهر نمک هم استفاده کنیم. طبعا کار کردن با جوهر نمک میطلبه که مسائل ایمنی مربوط به اون رو رعایت بکنیم. دیگه مثل سرکه سفید اونقدر بی‌آزار نیست. در مواردی که سردوشی قابل باز کردن هست، جدا از اینکه جنسش چی باشه، پلاستیکی باشه، فلزی باشه، روکش کروم داشته باشه یا نداشته باشه و عجله هم داشته باشیم، میتونیم اون رو داخل یه قابلمه بندازیمش، سرکه داخلش بریزیم و اونو داخل سرکه بجوشونیمش. خب طبعا خیلی سریعتر واکنش انجام میده و مجاری اون سریعتر باز میشه. اگر به ویدیوهای از این در کارهای روزانه یک پدر یا سرپرست خانواده هست، لینک بالا رو ملاحظه بفرمایید. تا کنون سابسکرایب کانال ما نشدید و این دست ویدیو به درتون میخوره سابسکرایب بفرمایید و زنگوله رو بزنید. هر گونه نظر پیشنهادی دارید در قسمت کامنت ها برام بنویسید و 2 ویدیوی مربوط رو در پایان لینک کردم. اگر دوست داشتید اونها رو هم ببینید. زندگیتون پر از شادی و سلامت. ممنون که همراه هم هستید.